از سخوی 30 چینی چی میدونید؟ آیا این جنگنده حریف رقبای خودش میشه؟ سلام به همه همراهان چنل فانتوم. خوش اومدید به یک ویدیوی دیگه. امروز میخوایم بریم سراغ یکی از جنگنده هایی که شاید اسمش به اندازه F-16 یا سخوی 35 توی گوش مردم دنیا نچرخیده باشه. اما پشت پرده این سکوت ماجراهای جالبی هست. پس تا انتهای این ویدیو همراهمون باشید. جنگنده‌ای که به نوعی تبدیل به نقطه عطف نیروی هوایی چین شد. پرنده‌ای که هم ریشه روسی داره، هم روح چینی و هم جاه طلبی یک قدرت در حال اوجگیری رو فریاد میزنه. اسمش چیزی نیست جز J-16. همون جنگنده‌ای که بعضی‌ها بهش میگن فلانکر چینی. اما ماجرا خیلی پیچیده‌تر از این حرفاست. ماجرا از جایی شروع شد که چین خودش رو در میانه یک رقابت نفسگیر میدید. رقابتی که از یک طرف آمریکا با ناوهای هواپیمابر و جنگنده‌های نسل 4.5 و از طرف دیگه روسیه با خانواده سخو که میداندار نبردهای هوایی بودن. چین طی اون سالها سخوی 27 و سخوی 30 رو از روسیه خریده بود، اما خیلی زود فهمید که اگه میخواد یک قدرت مستقل باشه نمیتونه همیشه خریدار باقی بمونه. باید هم طراح باشه، هم سازنده و هم توسعه دهنده. دقیقاً همینجا بود که پروژه کلید خورد که بعدها تبدیل شد به J-16. تصور کنید یک تیم بزرگ مهندسی که نقشه‌های سخوی 30 رو روی میز گذاشته، اما هدفش این نیست که فقط یک کپی تولید کنه. نه، اونها می‌خواستن یک جنگنده سنگین وزن بسازن که هم مثل سخو قدرت مانور داشته باشه، هم از فناوری‌های جدید چینی مثل رادارهای ایسا، کابین دیجیتال و سیستم‌های جنگ الکترونیک استفاده کنه. انگار روسیه بدنه رو داده بود، اما چین قصد داشت مغز و قلب جدیدی برای این پرنده طراحی کنه. اما در مورد رادار بگیم. رادار KLG 16A2 با برد 193 کیلومتر چشمای این جنگنده هستن. سیستم‌های IRST و غیره رو هم مثل بقیه فلانکرها داره. J-16 دقیقاً توی همین فضای رقابت به دنیا اومد. جنگنده دو موتوره بزرگ و با برد زیاد و طراحی فلانکر مانند. اما چیزی که باعث شد این پرنده از نسخه‌های روسی فاصله بگیره، حضور سیستم‌های دیجیتال و الکترونیکی کاملاً چینی بود. توی کابین یک نمایشگر بزرگ تمام رنگی قرار دادن که بیشتر به جنگنده‌های نسل 5 شباهت داشت. سیستم‌های پرواز اصلاح شد و به مرور نسخه‌های جدیدتر این هواپیما به بدنه‌ای سبکتر، مواد کامپوزیتی بیشتر و تجهیزات پیشرفته‌تر مجهز شدند. از طرف دیگه چین می‌خواست این جنگنده فقط یک راهگیر یا یک مهاجم نباشه. هدفشون یک جنگنده واقعی چند منظوره بود. چیزی که هم بتونه مأموریت‌های هوا به هوا رو انجام بده، هم مأموریت‌های تهاجمی، هم پشتیبانی نزدیک و هم درگیری‌های دریایی. برای همین J-16 رو طوری طراحی کردن که انواع مهمات رو حمل کنه و بتونه از فاصله‌های دور وارد نبرد بشه. این جنگنده قابلیت حمل هماهنگ موشک‌های ضد رادار و هوا به زمین برای هدف قرار دادن پایگاه‌ها و سامانه‌های پدافندی رو داره. این ترکیب باعث شد J-16 تبدیل بشه به چیزی شبیه به نسخه چند منظوره سخوی 30، اما با مغز و سیستم‌های چینی. یکی از نکات مهم موتورهای خودساخته چین یعنی WS-10. در ابتدا مشکلاتی وجود داشت، اما با گذشت زمان مدل‌های جدیدتر این موتور بهبود پیدا کردند و توان بالاتری ارائه دادن تا J-16 بتونه روی پای خودش بایسته. این مسئله برای چین حیاتی بود، چون وابستگی به روسیه نمیتونست در بلند مدت گزینه قابل اتکایی باشه، مخصوصاً برای کشوری مثل چین که با آمریکا درگیر قدرت نمایی در دریاست. در نهایت موتور WS-10V تولید شد، موتوری که عمرش در حد نسخه‌های غربی و قدرتی معادل خانواده AL-41 روسی میده، یعنی 33,000 پوند. J-16 از نظر جنگ الکترونیک یکی از پیشرفته‌ترین جنگنده‌های چینیه. نسخه مخصوص جنگ الکترونیک این پرنده هم به نام J-16D ساخته شده. جنگنده‌ای که بدون نیاز به سلاح‌های سنگین با تجهیزات اختلالگر و پادهای الکترونیکی وارد میدان میشه و در نقش چشم و گوش الکترونیکی در آسمون رو بازی میکنه. همراهی نسخه جنگ الکترونیک با نسخه رزمی اون باعث میشه J-16 در یک اسکادران کار یک تیم کامل رو انجام بده. از کشف تهدید گرفته تا کور کردن رادارها و اجرای حمله به اهداف حیاتی طرف مقابل. این ویژگی‌ها برای چین که خودش رو درگیر مسائل تایوان میدونه حیاتیه. حالا بیایید نگاه کوتاهی به مشخصات این جنگنده داشته باشید. از نظر ابعادی همون سخوی 30، ولی بردش 4000 کیلومتره. برد رزمیش 1850 کیلومتر و سرعتش هم
2 ماخ اعلام شده. از دست مهمات قابل حمل به موشک‌های هوا به هوایی مثل PL-17 با برد 340 کیلومتر و PL-15 با برد 180 کیلومتر و موشک‌های هوا به زمینی مثل YJ-91 میشه اشاره کرد. تا الان 450 فروند از این جنگنده تولید شده و به نظر میرسه که چین قصد توقف تولیدش رو نداره. J-16 از نظر ظاهر و فلسفه طراحی نزدیکترین شباهت رو با سوخوی 30 داره، اما در نسخه‌های جدیدش رادار آرای فازی فعال، مواد بدنه بهتر، کامپیوترهای پیشرفته و تجهیزات الکترونیکی بومی باعث شده که اختلاف قابل توجهی با مدل‌های قدیمی سوخو داشته باشه. نکته مهمی که خیلی‌ها بهش اشاره می‌کنن اینه که درست J-16 از نظر مانورپذیری به پای سوخوی 35 نمیرسه، اما در حوزه سیستم‌های الکترونیک وزنه مهمتری برای چین به حساب میاد. در نهایت J-16 رو میشه یک مرحله بسیار مهم در بلوغ صنعت هوایی چین دونست. جنگنده‌ای که شاید اسمش کمتر شنیده بشه، اما نقش اساسی در قدرت نمایی امروزی نیروی هوایی چین داره. خیلی ممنونیم که تا انتهای این ویدیو همراهمون بودید. لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنید و ویدیوهامون هم لایک کنید.